صدام تخمیه، مثل پودریایه، پامانقلیه، 6 گرم هروئین زدم، سفید زدم. صدای من اوباید منه رد داره عزیز. یارو میره انقدر اکثر اونیم که حالا طلاق گرفتن و دور از خوبای لایو من یک خیلی کامن یه اینجوری بگم بقیه ناراحت نشن. اینو میگم که خالکاسه بازی منه، بقیه ناراحت نشن. اونایی که دیگه دنبال کیر میگردن و از این لنگ زیر لنگ کیر این میرن زیر لنگ این خب میره این قلیون شیشه بار و کلاس میدونن. قلیون کلاس نیست که میره اونجا مخ بزنن، یه دورم به این بدن، یه دورم به اون بدن. ایمان، امید، احمد، محمد، حمید، مسعود، مصطفی، مرتضی، مجتبی، شهرام، بهرام، اردلان، ارسلان، به اینا بدن. و حالا زن چرا باید بره داخل شیشه بار؟ زنی که درست باشه داخل شیشه بار نیست. زنی که کسش نخوره، کسی که خارش میکنه خودش سفارش میکنه. بنویسید کسی که خارش میکنه خودش سفارش میکنه. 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 آفرین که همه تو پایه هستین، یک سر داره مینویسید. باریکلا. واقعیت های دنیا رو میگم. بعدم میگن روزگار خیلی بد شد، مردا وفا ندارن، مردا خیلی آشغالن، اینا خیلی کثیفن، شلوارشون کمربندشون بهرامی باز میشه. نه خیر، تو بلد نیستی کسو بدی، تو بلد نیستی کسو بدی. خیلی وقت خودت فراموش کردی. فکر میکنی زندگی فقط غذا بپزی، بشوری، دیک پخته کنی، رختاشور کنی، بچه ها رو برسی. خودت فراموش کردی. خیر خیلی ها رو میبینم در حقشون ظلم میشه. چرا؟ یه سری اونجوری، یه سری اینوری. زنای بسیار پاکی هستن، زنان بسیار آدمای درستی هستن و نجابت دارن، دست چپ راست رو نمیشناسن، چشم و گوش بسته به یکی گفتن یا علی تا آخر یا علی هستن، با لباس عروس میرن با کفن در میان. اینا